دوستان سلام. اگه صورت کشیده‌ای دارید این کانتور مناسبته، اگه صورت گرد دارید این کانتور مناسبته. با من همراه باش تا آموزشش رو من یه مقدار رنگ قهوه‌ای رو برمی‌دارم. این آموزشی که قرار بدم برای کساییه که صورت گرد دارن و میخوان صورتشون رو کشیده تر بکنن. از خط رویش موتون خطتون رو به سمت گوشه خارجی لبتون میارین. به این حالت و یه خطم دقیقاً روی زاویه فکتون. و بعد این دوتا خط رو یعنی یه خط صاف به سمت چونتون میبریم. برای کسایی که پیشونیشون بلنده بچه شما یه خط باید روی پیشونیتون بندازید، ولی برای کسایی که پیشونیشون کوتاهه خیلی لازم نیستش. من چون پیشونیم تقریبا بلنده بچه از همین خطی که شما روی گونه‌تون کشیدید اول از همه یه خط صاف میکشین به سمت شقیقتون. بعد بچه ها یه خط روی پیشونیتون میندازید به این حالت. از رژگونه مایتون به عنوان رژگونه‌تون میتونین استفاده بکنین و بالای این خطی که روی زیر گونه‌تون انداختید رژگونه مایتون رو بذارید. این میشه کانتور برای کسایی که صورت گردی دارن. و بعد بچه ها این خطا رو باید سر جای خودشون فید کنین. برای کسایی که صورت گردی دارن بچه ها لازم نیست خط رو خیلی صاف بکشین به سمت لبتون بیارین. از همون خط رویش موتون خطتون رو یه مقدار روی گونه‌تون به سمت بالا میکشین. و اینکه دقیقاً یه خط دیگه روی پیشونی و روی شقیقتون میندازید. و یه خط نازکم روی زاویه فکتون. و از رژگونه مایتون هم برای گونه‌تون استفاده میکنید به این حالت. بچه برای کسایی که صورتشون کوچیکه خیلی لازم نیستش که زاویه فک رو بندازین، چون خب زاویه فک بیشتر برای کسایی که قبقب دارن یا صورت خیلی کشیده‌ای دارن میخوان خب یه تیرگی اینجا ایجاد کنن که خب اون کشیدگی کمتر دیده بشه. خب بچه حالا همین خطا رو سر جای خودشون فید میکنن. بچه یه کار دیگه که میتونین انجام بدین اینه که اگه میخواین لباتون قلوه‌ای تر به نظر برسه میتونین خط دور لبتون رو با کانتور یه مقدار تیره تر کنین. چیزی که توی کانتورینگ وجود داره بچه ها اینه که اگه یه جایی رو میخواین بیشتر به نمایش بذارین باید از رنگای روشن استفاده بکنین و جاهایی که میخواین خب کمتر دیده بشه از رنگای تیره استفاده میکنین. حالا همین رنگا رو سر جای خودشون فید میکنین. هم میتونین از براش استفاده بکنین و هم از این بیوتی بلندر را برای فید کردن کانتورتون. اگه حجم کانتورتون هم زیاد شد استرس نگیرید، با این پدای بیوتی بلندر راحت میتونید اون حجم زیادش رو از بین ببرید.
بچه ها بعد از که فید کردیم و حجم اضافهش رو با پد گرفتیم، صورتتون رو فیکس کنیم با پودر فیکستون. حالا میریم سراغ فید کردن این قسمت صورتمون که برای کساییه که صورت کشیده‌ای دارن و میخوان یه کوچولو گردتر دیده بشه. بچه ها برای اینکه خط رژگونتون رو بندازید، خط کانتور بندازید، میتونید از یه رنگ روشن توی پلتتون مثل این رنگا استفاده کنید و اون خط رو بندازید که یه مقدار کانتورتونم تمیزتر دیده بشه. به این حالت. حالا میریم برای فیکس کردن پوسته. خب بچه ها اینم شد نتیجه کار. کانتوری که برای فرم صورت‌های گرد مناسبه و کانتوری که برای فرم صورت‌های کشیده مناسبه. مرسی که منو حمایت میکنین. هر میکاپی که دوست دارین رو برام کامنت کنین تا آموزشش رو براتون بذارم.